سلام و درود دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون عالی باشه. به این ویدیو خوش اومدین و امیدوارم از تماشای اون لذت ببرید. توی این ویدیو به شرق تهران اومدم و اینجا میدون 7 حوض تهرانه. تو ویدیوهای گذشته بخشایی از بازار 7 حوض رو بهتون معرفی کردم. تو این ویدیو قسمت‌های جدیدی از بازار رو بهتون نشون میدم و مثل همیشه قیمت انواع لباس رو باهاتون به اشتراک میذارم. در نهایت هم به یکی از مراکز خرید معروف این خیابون میریم و طبقات مختلفش رو با هم میبینیم. بازار 7 حوض جزء بازارهای اصلی شرق تهران محسوب میشه و عمدتاً اجناس قیمتهای خیلی خوبی رو توی این بازار دارن. تنوع محصولات خصوصاً پوشاک تو این بازار بسیار بالاست و به راحتی میتونید لباس مورد نظرتون رو با قیمت عالی از این بازار خریداری کنید. توی این بازار بزرگ شما میتونید علاوه بر پوشاک انواع لوازم منزل، جواهرات، لوازم آرایشی، موبایل و لوازم جانبی اون رو خریداری کنید و در کنارش میتونید از فست فودها و رستوران هایی که توی پیاده رو قرار دارن هم لذت ببرید.
این قسمت بازار هفت حوض بیشتر به طلا فروشی ها اختصاص داده شده و در کنارش چند تا فروشگاه لوس و لوازم خانگی هم قرار داره. در مورد تاریخچه میدون هفت حوض هم باید بگم که در سال 1320 شمسی توسط فرانسوی ها طراحی و ساخته شده و در اون سال 7 حوض زیبا در اون طراحی کردند که به مرور به میدون هفت حوض معروف شد. از طرفی جز معدود میدون‌های معروف تهرانه که برای فعالیت‌های اجتماعی هم از اون استفاده میشه و در طول سال مراسمات مختلف رو در اون برگزار میکنن. همونطور که گفتم این منطقه بسیار پرتردد و شلوغه. به همین دلیل بهترین راه دسترسی استفاده از مترو و اتوبوسه. ایستگاه مترو سرسبز که در خط 2 مترو تهران قرار داره در کنار بازاره. اتوبوس‌های تندرو خط علم و صنعت بیهقی و یا علم و صنعت خاوران هم مناسب هستند که باید در ایستگاه دکتر آیت از اتوبوس پیاده بشید. اگه هم خودروی شخصی دارید از اتوبان رسالت به راحتی میتونید به میدون هفت حوض دسترسی پیدا کنید. برای مسیریابی بهتر هم میتونید روی لینک آدرس که در توضیحات ویدیو قرار داره کلیک کنید. این مرکز خریدم که میبینید مرکز خرید امرالد استار هستش که اول ویدیو بهتون گفتم 100 واحد تجاری در 3 طبقه اون قرار داره و جزء مراکز خرید تازه تأسیس این منطقه است. این مرکز خرید پارکینگ و فودکورت هم داره و طبقه منفی 1 رو هم به هایپرمارکت اختصاص داده.
دوستان عزیزم، خوشحالم که همراه من هستید. از کامنت های خوبتون ممنونم و امیدوارم از ویدیوها لذت ببرید. اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً برای حمایت از من دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا بتونیم با هم به مکانهای تفریحی بیشتری سفر کنیم.